روی صندلی بنشسته شبها مادری پیرم. تو شاید جامه دامادی می دوزی بسد نیت، که روزی توی دیده در قدیمن بشکنی ارمان. ببینی تا برنگ نو به حسن نو جوانیت، به آن دستان لرزان شرفمندت بمیرم من. نیابد چشمی کم بیند به جستن چشمی سوزن را، بلرزد دستی پر اعجازی تو در قبضه پیری، ولیکن باز می دوزی تو دسترخوان گلدوزی، که روزی معرکت در بین مردم آب و رو گیری. چه دنیایی است دنیای امیدی تو، ایا مادر، ایا مادر. نیهان و پردگی بگذشت دوران جوانیت، حیاتت در گسیل و پیشوازی زندگی طی شد. بکن با گوشه قصر سفیدت پاک اشکت را، به دنیا آدمی یک بار می آید به پای خود. به آه تابناکت از کجا عکس صدا جویی، ایا مادر، ایا مادر. برون از دیهن نارفته ندیدی روی دنیا را، به گردی خویش گوی چرخ گشتی زندگی کردی. به گردی روستا دامان گردون گوی چسبیده، تو را بربست راهی نیت و عزم جهانگردی. چی دارد عالمی در خود نهانی تو، ایا مادر، ایا مادر. خدا گفتی و آیت خواندی و تدبیرها جستی، تو دایم هفته یک ماندی به زیر بالش کودک، که شاید طفل بیباک و دلیر و قهرمان گردد. دل پیغمبران غنجد درونی سینه کوچک، درونی کلبه پستی نظر ناگیری پر از دود. به حکم قرض انسانی جهانی را بغنجاندی، شبانگه میجه تهنا کرده پختی کلچه شیری. سحر فرزندهایت را به میدانها گسیلاندی، شرف اندوختی از جانفشانی های فرزندان، ایا مادر، ایا مادر. ببینی خواب شب فرزندهای مرده خود را، بیابی صحنه دیدار بینی های روحانی. به نزد آستانت دام ماند سایه مرگت، تو را خواند به سوی عالمی تاریک و ظلمانی. مترس از مرگ آخر بی زوالی تو، ایا مادر، ایا مادر. هزاران مرگ را، اندوه و غم را پشت سر کردی، نخوردی و نپوشیدی و با صد رنج پروردی. مرا بگرفته زیر پر برای آن که در من زنده و حاضر ببینی باز. همان صیادهای صید گشته رفتگانت را، شدی خون جگر مادر. کنون امروز فرزندت جگربندت هنر آموخت، که یابد نان بی منت به نام دفتری بگشاد. دعای خیر گو مادر، که او با نام تو در راه رهجویی قدم بنهاد. و را تو مغفرت کن، رهنمایی کن، ایا مادر، ایا مادر. ز لبهای فرو رفته، ز آژنگ پر اسرارت، اگر دورم اگر نزدیک
خانم پندی نگفته. چی سود از آن گلی که زیبی یک کاکل شد و افتاد؟ ثنا بادا به آن گل که برای دهر بشکفته. تو آخر ابتدای ابتداهای ایا مادر، ایا مادر. تو حالا در دم پیری نفسهای غنیمت را به نقش گل بر روی سوزنی ها ثبت می سازی. درخش آخرین چشم خود را در دل شبها برای صبح فردا هدیه می سازی و می نازی. گل و نور و شرافت یادگار از تو ایا مادر، ایا مادر. سرودی حزن‌انگیزی قدیمی را مخوان مادر. دلت را با سرودی اولینی من می افروز. اگر دسترخوان و جامه نو دوزی با امید، نه تنها بهر من، بهر همه فرداییان هم دوز. غنیمت دان نصیبی واپسینت را. سلامت باش ایا مادر، ایا مادر.